به نام خداوند بخشنده مهربان، به نام خدایی که یکیست و به غیر از او خدایی نیست، بر هر چه که هست از اوست و بازگشت همه ما به سوی اوست، از او آمده ایم و به سوی او باز می‌گردیم. امروز در این برنامه من میخوام در مورد، به طور اختصار البته، در مورد تجربیات سیاسی که با شاه بعد از انقلاب داشتم با بینندگان عزیز صحبت کنم. من در مکزیک با ایشون صحبت کردم و به ایشون گفتم که شما که مملکت رو تحویل دادید و من میخوام برم و مملکت رو پس بگیرم، و ایشون به من گفت که من هم با تو وای میستم و این کار رو با هم انجام بدیم. و ایشون به من گفتن که شما یک شورایی رو درست کنید که تشکیل شده باشه از آقای هوشنگ انصاری، از آقای هوشنگ نهاوندی، سید حسین نصر، تیمسار اویسی، آقای پالیزبان، تیمسار پالیزبان، دو افسر جوان و آقای بختیار. و به من تأکید کردن که این شورا هم باید کاملا سری باشه و به محض اینکه اگر این مسئله لو بره دیگه ارزشی نخواهد داشت. من با توجه به تصمیمی که با شاه گرفته شد از اونجا به نیویورک رفتم. اول آقای هوشنگ انصاری رو دیدم. ایشون با من صحبت کردن و گفتن که من قبول میکنم که در این شورا شرکت داشته باشم. و تأکید دیگر ایشون دو مسئله رو مطرح کرد اون روز. یکی این که حتما آقای آموزگار رو هم من سعی کنم در این شورا وارد بکنم، هم با خود آقای آموزگار اول صحبت کنم، اگه ایشون قبول کرد با شاه صحبت بکنم و ایشون رو وارد این شورا بکنم. دوم این که ایشون از من خواست و من گفت که الان چون ما منافع مشترک با آمریکا داریم، مانعی نخواهد داشت که ما با آمریکا هم در این مورد همکاری داشته باشیم. بعد از اون پیش تیمسار اویسی رفتم و تیمسار اویسی به من گفت که من هم قبول میکنم، و ایشون در وضع مالی بسیار بدی هم زندگی میکرد اون موقع، و من قبول میکنم ولی اعلیحضرت باید به ما 40 میلیون دلار بدن. من از اونجا به واشنگتن آمدم. در واشنگتن آقای آموزگار رو دیدم، آقای جمشید آموزگار رو، و به ایشون گفتم، دیدم ایشون بسیار دلسرده و اصلا شکایت داره از نوع رفتاری که با اون شده و علاقه‌ای به انجام این کار اصلا نداره. در ضمن در واشنگتن از ایشون سوال کردم که آیا، یکی از سوالهایی که همیشه در فکر من بود این بود که در زمان نخست وزیری آقای هویدا در حدود سالی 500 یا 600 میلیون تومان به علما پول پرداخت میشد و این پول و پرداخت این پول در زمان نخست وزیری آقای آموزگار قطع شد، و من برام خیلی جالب بود که بدونم که این پول رو کی قطع کرده. و وقتی از ایشون سوال کردم، ایشون به من گفت که این مسئله ربطی به ایشون نداشت و اصلا جز مسئولیت‌های ایشون نبود و قطع اون رو هم ایشون انجام نداد. بعد از اون به مکزیک رفتم و پیش شاه رفتم و گزارش کار رو به ایشون دادم و به ایشون گفتم که آقای هوشنگ انصاری قبول کردن و تیمسار اویسی هم قبول کرده، ولی ایشون 40 میلیون دلار از شما پول میخواد. ایشون به من گفتن که من چه 40 میلیون دلار ندارم، و در نتیجه ما تصمیم گرفتیم که این پول رو باید از طریق سعودی ها تهیه بکنیم و فردی رو هم که از استفاده بکنیم که پیغام ما رو به سعودی ها بده، شخص ملک حسین باشه. از اونجا من پیش آقای بختیار به پاریس رفتم. در اونجا جناب سرهنگی بود به نام آقای عقیلی پور که ایشون من رو پیش آقای بختیار برد. شغل قبلی ایشون آتاشه نظامی ایران در سفارت فرانسه بود. من آقای بختیار رو دیدم و پیغام شاه رو به ایشون دادم. ایشون اولین صحبتش به من این بود که به اعلیحضرت بفرمایید که برن و استراحتشون رو بکنن و در امور سیاسی به امور سیاسی کاری نداشته باشه. بعدم گفتن که این گروهی که انتخاب شده که همه فاسدن، حتی لغتای یه ذره قوی تر استفاده کرد و اصلا من حاضر نیستم با اینا حتی صحبت بکنم، و تنها حاضرم با تیمسار اویسی کار بکنم و ایشون هم باید بیاد از من دستور بگیره.
من هرچی سعی کردم که ایشون رو متقاعد بکنم و گفتم که شما که یک روم صحبت از دموکراسی و کارهای شورایی کردید، حالا چرا این کار رو نمی کنید؟ ایشون قبول نکرد و تنها نتیجه‌ای که اونجا گرفته شد این بود که من تا اطلاع بعدی رابطه بین ایشون و شاه باشم. من از اونجا به مکزیک آمدم و مسئله رو به شاه گفتم. همون موقع هم آقای بختیار به شهبانو فرح زنگ زد و از راجع به ملاقات ما صحبت کرد و در ضمن به گفته شهبانو فرح ایشون خیلی از من تعریف کرد که حالا چون تعریفاتش تعریف از خودمه اینجا دیگه تکرار نمی‌کنه. از اونجا من به اردن رفتم و ملک حسین رو دیدم. ایشون تا من رو دید من رو بغل کرد، گفت احمد، من همون جوری که میدونی، من رو بغل کرد بوسید، گفت احمد همون جوری که میدونی من قبل از انقلاب به ایران آمدم. به شاه گفتم که بیا با هم بین مردم بریم ببینیم که مردم چی میگن، مردم چی میخوان، من هم با تو میام که مشکلی ایجاد نشه. و چند روز در ایران موندم، ولیکن شاه چون به من خبری نداد و به من بی اعتنایی شد، من ایران رو ترک کردم. و بعد ایشون داشت کتش هم میپوشید، به من گفتش که من این کت هم حاضرم بفروشم و به شما کمک بکنم و فردا هم به سعودی میرم و این مسئله رو حتما با اونها مطرح میکنم. در راه بازگشت من از طریق پاریس داشتم برمیگشتم و در اون موقع من آزاده شفیق رو دیدم، والاگوهر آزاده شفیق، که از دوستان خیلی نزدیک من بود و خدا ایشون رو بیامرزه، و برادر ایشون شهریار شفیق. و ایشون به من گفت که مادر من خواستار این است که تو رو امشب ببینه و تو بیا با من بریم پیش مادر. من خاطرم هست که با آزاده و شهریار اون شب پیش شاخدخت اشرف رفت و در اونجا یه دفعه دیدم همه دارن به طور خیلی مفصل راجع به این شورایی که ما قرار بود سری باشه صحبت میکن. و در اونجا متوجه شدم که مسئله شورا کاملا لور رفته و والا حضرت هم یا شاخدخت هم از من سوال کرد و من هم جوابها رو بهشون دادم. دیدم که همه که نقده همه میدونن همه چیز. در اون موقع دیگه من به نیویورک آمدم چون شاه اون موقع در نیویورک بود برای عمل جراحی. قبل از رفتن پیش شاه آقای هوشنگ انصاری رو دیدم. آقای هوشنگ انصاری به من گفتن که این مسئله شورا که لو رفته و در نتیجه دیگه فایده نداره، آقای بختیار هم که قبول نکرده که واردش بشه، ولی ما پیشنهاد دیگری داریم و شما این رو با اعلیحضرت مطرح کن. یک، که خاندان سلطنت دیگه اجازه دخالت در کارهای سیاسی رو ندارن، چون وقتی اینها دخالت میکنن مردم گیج میشن، نمیدونن آیا این از طرف شاه هست یا نیست. دو، شهریار شفیق اگه میخواد فعالیتهای سیاسی بکنه این در هماهنگی با گروه ما باشه و خود ایشون از سر خود کاری رو انجام نده. و سه، اینکه شاه تیمسار اویسی رو به عنوان رهبر حرکت اپوزیسیون انتخاب بکنه و همه برن زیر چتر، این لغتی بود که ایشون استفاده کرد، همه برن زیر چتر تیمسار اویسی. و اگر چنین کاری انجام بشه ما حاضریم که 5 میلیون دلار خودمون اصلا اینجا از پولی که داریم من و دوستانم سرمایه گذاری بکنم. من پیش شاه رفتم، مسئله لو رفتن شورا و مسئله ملک حسین رو برای ایشون تعریف کردم و بعد پیشنهادی که آقای انصاری داده بود رو نیز به ایشون گفتم. ایشون به من گفت که احمد، اینها بهانه میارن و تو بگذار که همه گروه ها کار خودشون رو بکنن و هر کی که جلوتر رفت ما از اون حمایت کنیم. من به ایشون اصرار کردم که نه، بذارید که این کار توسط آقای انصاری و طبق پیشنهاد آقای انصاری انجام بشه، به خصوص که اینها الان حاضرن 5 میلیون رو بدن. ولی ایشون دائم صحبت میکرد که اینا بهانه است و پولی هم نخواهد. ولی در هر صورت من انقدر اصرار کردم تا ایشون قبول کرد و من گفتش که برو و به فرح و اشرف از قول من بگو که دیگه اجازه دخالت در سیاست رو ندارن و به اویسی و انصاری هم بگو که من موافقت کردم.
من از اونجا پیش فراخانوم رفتم، به ایشون که نظر شاه رو اعلام کردم در نیویورک. ایشون به من گفت انقدر به من حمله میشه در مورد کارهای سیاسی که انجام شده که من اصلا خودم علاقه ای به دخالت در کارهای سیاسی دیگه ندارم. پیش اشرف رفتم، اول که مسئله شهریار شفیق رو مطرح کردم، ایشون گفت بله بله من میخوام که شهریار رو بردارم و شهرام رو جای او بگذارم، که این برای من خیلی تعجب‌آور بود، چون شهریار آدمی بود که خیلی به خوشنام، خیلی معتقد و خیلی محبوب، در صورتی که شهرام چنین خصوصیتی رو نداشت. در ضمن ایشون برگشت به من گفتش که من جان، مال، زندگی، هر چی که دارم در راه برادرم میدم و امر ایشون رو اطاعت میکنم و تنها کسی هم که در خاندان پهلوی برای من مهمه برادرم است و دیگه هم در کارهای سیاسی دخالت نمیکنه. من خیلی خوشحال پیش تیمسار اویسی و آقای انصاری رفتم و گفتم که کار شما انجام شد. چند روز بعد، یعنی 3-4 روز بعد، دیدم که تیمسار اویسی به من زنگ میزنه که الان والا حضرت اشرف به پاریس رفته و دائما زنگ میزنه که شما باید به پاریس بیایید و الان در ایران گروگانگیری شده، سفارت آمریکا رو گرفتن و رفتن من به پاریس درست نیست و آمریکایی‌ها خوشحال نخواهند شد. و مگه قرار نبود که ایشون دخالت نکنه؟ من با ایشون و آقای کامبیز آتابای به دفتر خود شاه دخت اشرف رفتیم و از اونجا من زنگ زدم به ایشون و گفتم که والا حضرت مگه قرار نبود شما در سیاست دخالت نکنید؟ و ایشون به من گفتش که احمد جون من میخوام که از عرب ها پول بگیرم و برای این کار لازمه که این تیمسار رو نشون بدم. گفتم که این کار رو که من از طریق ملک حسین دارم انجام میدم. ایشون گفتن که اگه پول گرفتید من رو فراموش نکنید، من خیلی پول خرج کردم. البته بعد از اون فکر میکنم ایشون یه 40,000 دلار به تیمسار اویسی داد و تیمسار اویسی به پاریس رفت. بعد شاه به پاناما رفت. در زمانی که ایشون در پاناما بود پدر من فوت کرد و با اینکه چندین بار ایشون به من از طرف ایشون به من زنگ زده شد که من به ایشون بپیوندم، من به خاطر فوت پدر نمیتونستم اونجا برم. ولی دو مطلب اتفاق افتاد. یک اینکه سعودی‌ها از طریق آقای جعفر رائد با من تماس گرفت و گفتن که ما پیغام شما رو از طریق ملک حسین گرفتیم ولی ما ترجیح میدیم که این کار رو مستقیما با خود شما انجام بدیم و چون میدونیم شما آدم مذهبی هستید و دلایل دیگه که حالا من اینجا مطرح نمی‌کنم. و مطلب دیگه این بود که عراق وارد شد و شروع کرد میلیون‌ها دلار به تیمسار اویسی، در اختیار تیمسار اویسی و در اختیار آقای بختیار گذاشتن و این باعث شد که تیمسار اویسی به پاریس بره و برای خودش اونجا یک سازمانی رو درست کنه. و دائم تیمسار هم به من زنگ میزد که شما هرچه زودتر به پاریس بیا. در اون موقع تا من تصمیم بگیرم شاه به قاهره رفته بود. من تصمیم گرفتم که به قاهره برم اول و بعد به پیش تیمسار اویسی برم. پیش شاه رفتم، یک ماه با ایشون بودم. البته یکی از دلایلی هم که این خیلی طول کشید برای اینکه اون وقت ما دیگه پاسپورت نداشتیم و برای من پاسپورت مصری گرفتن، بعد براش ویزای فرانسه میگرفتن، این طول کشید و خب در عوض من بیشتر پیش شاه بودم. و قبل از اینکه من پیش تیمسار اویسی برم شاه دستورات زیادی رو داد، از جمله اینم که در ضمن میخواست که آقای تیمسار اویسی آقای ولیان رو جدیتر بگیره و به من در مورد اینکه تیمسار اویسی چطور باید کارش رو اداره بکنه به من مواردی رو گفت که من هم اونها رو به تیمسار اویسی گفتم. در اون زمان آریانا، تیمسار آریانا هم به قاهره آمد ولی شاه روی قولی که داده بود ایستاد و من به عنوان نماینده شاه در پیش تیمسار اویسی و آقای بختیار به پاریس رفتم. در پاریس که وارد شدم دیدم تیمسار اویسی یک سازمانی رو درست کرده که افراد مهمش آقای شهریار آهی و آقای منصور رفیع‌زاده بودن و سه برادر معین‌زاده، جواد معین‌زاده، کاظم معین‌زاده و هوشنگ معین‌زاده و جناب سرهنگ عقیلی‌پور هم اونجا بود
و ولی من دیدم که جلسات زیادی تشکیل میشه، چه نظامی چه سیاسی، ولی جهتی نداره و این به جایی نمیره. هر دفعه که به تیمسار و ویسی میگفتم که تیمسار این ما که چیکار داریم میکنیم، و ایشون قرآن رو در میآورد و من قسم میخورد که من دارم خیلی جدی عمل میکنم و تو خیالت راحت باشه. این وسط هم تیمسار از من خواست که علاوه بر پولهایی که از عراق میگیره از سعودی هم به ایشون پولی پرداخت بشه. من هم با آقای جعفر رائد تماس گرفتم و اونها هم معاون سازمان امنیت خودشون رو فرستادن به پاریس، با تیمسار اویسی ملاقات کرد و بعد از اون از من خواستن که با همون معاون سازمان امنیت در لندن در خونه آقای جعفر رائد ملاقات داشته باشه. وقتی که من رو اون معاون سازمان امنیت سعودی دید، گفتش که ما با تیمسار ملاقات کردیم به پیشنهاد شما و ایشون از ما 3 میلیون دلار خواسته و ما هرچی جمع و خرج میکنیم میبینیم با 3 میلیون دلار که ایشون ایران نمیتونه بگیره، و اگر ایشون کمک شخصی میخواد بگه، ولی در غیر این صورت که اصلا این مسئله جدی نیست. وقتی من به تیمسار و ویسی این رو گفتم، ایشون گفت نه من منظورم 300 بوده نه 3، ولی در هر صورت در اثر همین مسئله این مسئله لوس شد. بعد یک روزی آقای هوشنگ معین‌زاده که برادر وسطی این سه برادر بود از من خواست که برم به دفتر تیمسار اویسی. دیدم اونجا آقای جواد معین‌زاده هم هست، آقای تیمسار علوی کیا هم هست، و آقای هوشنگ معین‌زاده خیلی محکم به تیمسار اویسی گفت که من مملکتم رو بیشتر از شما دوست دارم و چون شما ایران بگیر نیستید، من همین الان از شما خداحافظی میکنم و میرم. و این باعث شد که من متوجه بشم که این مسئله فکری که من داشتم که تیمسار اویسی کار جدی انجام نمیده فکر درستیه. البته مسائل خیلی مفصله، من حالا خیلی مختصر اینجا عرض میکنم. بعد از اونجا من به نیویورک رفتم که خانوادم رو ببینم و از اونجا برگردم پیش شاه. تا به نیویورک رسیدم آقای هوشنگ انصاری من رو دید و گفت که شاه داره فوت میکنه، هرچه زودتر برگرد به قاهره و از ایشون سوال کن که این آیا ایشون وصیت نامه سیاسی داره یا نداره، و اگر هم وصیت نامه‌ای هست هرچه زودتر برای ما بیار که ما بر اساس اون عمل کنیم. بعد پیش آقای رابرت آرماو رفتم که ایشون کارهای شاه رو انجام میداد در زمانی که ایشون در تبعید بود، و ایشون من رو دید گفت احمد الان آقای شاه داره فوت میکنه، آقای راکفلر در حدود 20 تا دکتر رو بسیج کرده که اینها رو بفرسته پیش گرده هم آورده و که اینها رو بفرسته پیش شاه، و فراخانوم زنگ زدن و میگن که اینها نیان و هرچی زودتر برگرد اونجا و یه کار کن که دکترها بیان. من فوری هواپیما گرفتم به لندن که رسیدم در اونجا به من گفتن که شاه فوت کرد. بعد که به قاهره رفتم در اونجا خانم دکتر لوسا پیرنیا به من گفت بعد از اینکه تو رفتی، چون بعد از اینکه تا زمانی که من قاهره بودم شاه روزا میدوید در اون باغ کاخ قبه، این دو دکتر فرانسوی آمدن و هر روز حال شاه بدتر و بدتر شد و اینها اجازه نمیدادن که من و حتی دکتر سادات به شاه نزدیک بشیم. و وقتی که دکترهای آمریکایی فشار میارن، یعنی آقای راکفلر فشار میاره که دکترهای آمریکایی بیان برای مداوای شاه، این دو دکتر پیش فرخانوم میرن و میگن که اگه دکترهای آمریکایی بیان ما قهر میکنیم میریم، و برای همین هم فرخانوم میگه که پس یه چند روز صبر کنیم ببینیم چطور میشه که ظرف اون چند روز شاه فوت میکنه. در مورد وصیت‌نامه سیاسی شاه هم که سوال کردم معلوم شد که ایشون وصیت‌نامه سیاسی نداشته، و در همونجا فراخانوم یه گروهی رو جمع میکنه به سرکردگی آقای منتصری که و آقای جواد معین‌زاده هم جزوش بود، منم در اون گروه بودم چون اونجا بودم، و یک وصیت‌نامه برای ایشون نوشته شد که فراخانوم رو خوند و وصیت‌نامه سیاسی هم از شاه باقی نموند. و این داستان حرکت سیاسی من اونچه که خودم شاهد بودم با شاه در پس از انقلاب بوده. خدا یار و نگهبان شما باشه و خیر پیش.